سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کانال امیراتل. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. بچه‌ها تو این ویدیو قراره با هم دیگه بزنیم تو دل سرما، تو دل کولاک. اینقدر قراره هوا سرد بشه که حتی اخطار زرد دادن تو این منطقه. من به عشق شماها و به عشق این هوای سرد 4 ساعت رانندگی کردم تا برسم به این لوکیشن. تقریبا نزدیک مرکز سوئده. قراره با هم دیگه 24 ساعت رو بگذرونیم تو این هوا دیگه، کنار یه دریاچه خیلی خوشگل، برف شدید. با من همراه باشید، مطمئنم خوشتون میاد. متاسفانه یه ذره خوردم به شب، بعد نگاه کن اصلا هیچی معلوم نیست، خیلی مهده. حالا داریم میریم دیگه، یه 2 ساعت رانندگی. اوکی، قراره امشب اینجا یه برف خیلی سنگینی بیاد. امیدوارم. من سریع قبل اینکه برف بگیره، چون گفتم تا یه 20 دقیقه نیم ساعت دیگه تو هواشناسی زده که قراره برف بگیره. به خاطر همین من گفتم سریع اینجا چادر رو بزنم، وسایل مسائل خالی کنم، بریم ادامه داستان. عالی شد. بچه‌ها از این قلابا نیاوردم، از این قلابایی که میزنن پایین و با چوب درست کنیم. خب خدا رو شکر 4 تا دونه پیدا کردم تو ماشین. فکر کنم همین 4 تا جوابگو باشه. عالی. تا هم نره. همینجور که میبینی یه برف خیلی مشتی داره میاد. منم سریع باید وسایل رو جمع کنم، خیلی برف زیاد شده دیگه. با منم راه باشید. آه چقدر خوبه، حس خوبیه ببینی بخاری روشنه. چه برفی داریم میبینیم در صحنه. همین الان دقیقاً 5 درجه زیر صفره، هوا خیلی سرده و بارون برف خیلی زیادی هم داره میاد و قراره این برف تا فردا صبح ادامه پیدا کنه دیگه. به زودی گفتم حالا من کارای اینجا رو انجام دادم، حالا یه تخته مونده بس کنم.
یه غذا درست کنم، خیلی گشنمه و اینکه واقعا سرد هوا. بچه من واقعا گشنمه و گفتم که یه غذایی درست کنم. غذام نودله با سوسیس، یه غذای تقریبا من درآوردی، همجوری از خودم یه چیزی اکتشاف کردم، یعنی میخوام درست کنم. این سوسیسه، بعد اینو میخوام یه جوری با غذا بخورم. یعنی چی با غذا بخورم؟ به این حالت سوسیسو اینجوری خورد کردم، ریختم تو آب. سوسیسا اوکی شد. الان میخوام نادل بریزم. نودل ما بهش اینجا سوئد میگیم نودلر. خب نودلر دیگه. آره فقط من کنم دیگه خورد باشه، این درسته. چی میگن اینجوری درازشو دوست ندارم. این طعم گارلیک با سیر با شریمپ چی میشه؟ میگوی گنده. اینا این پودرشه. اون یکی هم اینم فقط تنده با ادویه‌های مختلف. عالی شد. ایناش هم بریزم. بچه ها خیلی هوا بیرون سرده واقعا. سوسیس با طعم میگو حس جالبیه، یعنی امیدوارم به جالبی باشه. خب اینم از غذامون. خوشمزه است. بچه واقعا گشنمه. خب الان وقت یه دسر قبل خوابه. چی مثل این ظرف شستن مخ نی، حتی تو طبیعت. بیرون چه برفی داره میاد. تا قراره تا فردا شب اینای برف بیاد دیگه، همینجوری میاد. الان هم هوا 6 درجه زیر صفر. خب چه حال خوبی، حس خوبیه ببینی یه نفر اومده تو جنگل تک و تنها. داغ شد. به به اینم از چایی. چایی رو بذاریم روی این. خب تایم دسره. یه دسر خیلی خوشمزه و هیجان انگیز. چیزی نیست جز به این میگن پرنسس تورتا، یعنی کیک پرنسس. یه شیرینی مخصوص سوئدیه و فوق العاده خوش. البته فوق العاده که سلیقه‌ایه ولی من خیلی دوست دارم. متاسفانه ماشین شکله.
سوختم. اینم از دسر. بیرون همینجا داره برف میاد. بیرون همچنان داره برف میاد. داخل هوا فعلا خوبه. برم بخوابم دیگه این شومینه خودش خاموش میشه و داخل سرد میشه. ولی میگذره. این شب هم نیز بگذرد. هنوز یاد نگرفتم با این کار کنم. این بادش برعکس میاد. من اینو برعکس جا زدم. میشه اینم باد کرد با اون؟ امتحان کنم. اگه بشه که عالی میشه. باد شد. الان با هم دیگه این کارا رو بکنم و با هم بریم بیرون ببینیم هوا چطوره. اینم چون بخاری روشن کردم اینو با خودم آوردم که هم دمای داخل رو نشون بده، هم اگه دیوکسید میوکسید زیاد شد بوق بزن. خب بریم بیرون رو با هم یه چک کنیم. اوه بچه‌ها اینجا رو با کلاً برفه. واو. اوکی بچه‌ها من اومدم تو جا. خیلی خستم. ساعتم 12 شبه. هنوز داره برف میاد. گفتم بخوابم صبح میبینمتون. خیلی سرده بچه‌ها. ساعت الان میگم ساعت 5 درجه زیر صفره. بعد ساعتم 20 دقیقه به 6 صبح. دارم یخ کنم. سریع آتیش روشن کنم. آقا گرفت. آتیشه گرفت. فقط باد میاد خیلی. برم ببینم بیرون چه خبره. اوه اینجا رو ببین چه برفیه بچه. ماشینو اوه برف خالیه. حاجی من اینو یه استارت بزنم. یه استارت بزنم روشن کنم. وای من چجوری برگردم. وای خدای به امید خودت. بچه واقعا هوا سرده. هیچ جا نمیتونم برم. نه بیرون میرم مثلا نگاه میکنم بیرون یخ بزنم. و الان من این بخاریه رو یه دونه هست این بخاری این بغلمه اینو روشن کردم. خب بعد اینم روشنه تا خرتناق. این چرا اینجوری شد؟ اینم تا آخر روشن ولی لرز رفته تو تنم. استخونام سردشه انگار. نمیدونم چیکار کنم ولی هدفم اینه که امشبم بمونم. ولی میترسم متاسفانه زنجیر چرخ آوردم. یعنی بمونم اینجا گیر کردم بعدم گیر کردم. حالا یه ذره الان دو دلم که بمونم نمونم. ولی ببینیم چی میشه. تا آخر ویدیو باشیم. گفتم فعلا یه دونه قهوه بزنم شاید یه ذره از درون گرم شم. ببین حس میکنم که تو اونقدری سرد نیستش که من دارم میلرزم. میدونی این سرما رفته تو استخونم. این خیلی داره اذیت میکنه. اینو بخورم شاید یه ذره حالم جا بیاد. فکر کنم یه ذره دیگه برم توی کیسه خواب قشنگ گرم شم اینم بخورم. خدایا خدا کار آسونی نیست بچه. یعنی این چادر زمستونیه به خود چیز تابستونیه این چادر. خدا مریض نشده باشم. فقط این سرمای بیرونه که تو تنم. امیدوارم. بادم میاد بیرون. خیلی باده. میشه باد نیای؟ من به زودی میریم بیرون رو بهتون نشون میدم. این شب یادتونه دیگه اینجا چه شکلی بود. الان با هم دیگه بریم بیرون رو ببینیم. اینم از
بیرون این شکلی شده. ببینید تمام برف. مثلا نمیدونستم اینجا کجاست، چون اولین بار بود اومدم. تقریبا یه 2 ساعتم راه بود. مقدار برف رو بهتون نشون بدم. ولی چقدر خوشگله اینجا بچه‌ها، چقدر خوشگله. فعلا برم توی یه ذره بیشتر گرم شم، گرما بره تو وجودم. واو. فقط امیدوارم موقع برگشت برای ماشین به مشکل بر نخورم. ماشین رفتم یه استارتم زدم، خدا رو شکر روشن شد. فقط یه ذره ارور داد. اولش یه چراغ قرمزه بود، روشن شد، مال آبش بود. یعنی آب ماشین جوش میاره، ولی فکر کنم اون به خاطر سرما بود یا آبش کمه، یا در صورت ماشین من چک نکردم که اشتباه بود. امیدوارم که بشه دیگه. این مسیر برگشتمه، از اینجا باید برم. تمام برفه. آبش زیاد شده بود. باورتون نمیشه چه بو خمیری میاد، چه بو خوبی میده این نون واقعا. یه تیکه نون فعلا بسه، چون میخوام خمیر رو نگه دارم واسه یه وعده دیگه. ببین شد. سوختم عجب نونی شد. نونه آماده شه برم واسه صبونه. بفهمه کافی قهوه یعنی یه اینم آماده است. حتی یه جالب بگم، من دوباره مایتابه یادم رفته بیام. چقدر من خوبم خدایا شکر. البته این کوچولوها هست میتونم این درست کنم. اینم از صبونه ما آماده شد. متاسفانه تخم مرغو که درست می‌کردم تو ویدیو نیافتاد. نونه یه ذره هنوز خمیره. دلت میگیرم، نه دلت میگیرم. 2 دقیقه بذارم. این ورش البته پخته. این ورش پخته رو استارت غذا رو بزنم. او گشتمه. فوق‌العاده است. تو این سرما باید غذا رو سریع بخوری، چون سریع یخ میشه. آره شکر. این از صبونمون عالی. اینم جایی که هست همچنان در کار. چه حالی میده. من چادرم
این ورش باز بود، به خاطر این تصمیم گرفتم که ماشین رو بیارم جلو، ببندم ماشین رو به چادر، یعنی چادر رو ببندم به ماشین. لاستیکام هم که وضعیت مناسبی نداره واسه این برف. امیدوارم که گیر نکنم، اینجام سربالاییه. فعلا که هستیم دیگه. خب بچه‌ها، من به خاطر باد شدیدی که بیرون میاد و برف سنگینی که میاد بیرون نتونستم آتیش روشن کنم. یعنی میشه ها، ولی سخت، واقعا سخته که بخواد آدم آتیش روشن کنه و آشپزی کنه. بنابراین تصمیم گرفتم غذا رو یه چیز ساده تر درست کنم و چیز ساده‌مونم 3 تا دونه سوسیس دارم به علاوه خمیر نون. اینا رو با اونا میخوام بخورم. میشه غذا. توی یکی هم ویدیوهای یکی از بچهای یوتیوبر هم دیدم اینو. جالب. الان زود اینو بذارم. چیز جالبی در اومده بود. نمی‌کنم زیاد خمیر لازم داشته باشه این. یکس بد شکل جالب شد. بد شکل میشه نچسبه به دست ما. من واقعا قرار نبود این غذا رو درست کنم. من برنامه غذایی کلا چیز دیگه ای بود، ولی هوا واقعا یاری نکرد. غذامون آماده شد. ببینیم توش چیه. عالیه. به به. سس توش قشنگ پخته. بچه من برنامه‌م این نبودش که امشب فقط بمونم، خواستم 2 شب بمونم، ولی متاسفانه باد امشب قراره طوفان بشه و شرایطشو من ندارم. من فکر نمی‌کردم بخواد طوفان بیاد. امشب برنامه‌م این بود که بدون چادر بگذرونم، ولی خب خودتونم میدونید بدون چادر با طوفان تو این برف یه مقداری عاقلانه نیست. و اینکه زنجیر چرخم ندارم، عاقلانه که نمیتونیم بگیم عاقلانه نیست. چرا میشه این کارم کرد، ولی چون زنجیر چرخم ندارم و میترسم گیر کنم، به این دلیل شبو نمیمونم و امشبو برمیگردم. خدایی چی شده؟ مرغ درسته میخواستم براتون درست کنم، یه سبک باحال، حالت کنتاکی، که حالا توی ویدیوی بعدی انشالله از این غذا میاد. نونه قشنگ پخته. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که لذت کافی رو برده باشید. تو ویدیوی بعدی یه سورپرایز خیلی خوب دارم توی همچین هوایی، شاید هم سردتر. پس سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو هم بزنید که ویدیوی بعدی ما دست ندید. مرسی از حمایتتون، لایک و کامنت. تا ویدیوی دیگه، خدا یار و نگهدارتون.